سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیوی آموزشی میخوایم ببینیم چطوری میتونیم روتر میکروتیکمون رو به عنوان یک اکسس پوینت کانفیگ کنیم. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. اگر روتر میکروتیک شما کارت شبکه وایرلس داشته باشه، شما میتونین اون روتر رو به عنوان یک اکسس پوینت کانفیگ کنین. البته به شرط اینکه لایسنس لول 4 و بالاتر رو داشته باشین که اکثر روترها معمولا اینطوری هستن. بعد از اینکه روترتون رو به عنوان اکسس پوینت کانفیگ کردین، میتونین دیوایس های مختلفی مثل لپتاپتون و یا گوشی موبایلتون رو به عنوان استیشن و یا همون کلاینت به این روتر میکروتیک وصل کنین. اگر روترتون دسترسی به اینترنت داشته باشه، شما میتونین از طریق این روتر میکروتیکتون که الان اکسس پوینت شده، اینترنت رو در اختیار استیشن هاتون قرار بدید. برای پیکربندی روترتون به عنوان اکسس پوینت چند مرحله رو باید انجام بدید. یکی از اون مرحله ها سکیوریتی پروفایل هست که این مرحله چه زمانی که شما میخواین روتر میکروتیکتون به عنوان یک اکسس پوینت و چه به عنوان یک استیشن کانفیگ کنین نیاز هستش. برای این کار باید توی پنجره سکیوریتی پروفایل تو قسمت مود داینامیک کیز رو انتخاب کنین. بعد از اینکه داینامیک کیز رو انتخاب کردین، باید نوع احراز هویت یا همون authentication types رو انتخاب کنین که توصیه میشه WPA2 PSK که قوی ترین روشی است که روی این روتر وجود داره اون رو انتخاب کنین. فیلد بعدی که میتونین مشخص کنین یونیک سایفرز هست. یونیک سایفرز میاد مشخص میکنه برای فریم ها و داده هایی که بین اکسس پوینت و استیشن رد و بدل میشه، میخواین از چه الگوریتم رمزنگاری استفاده کنین. مسلما استفاده از AES بهتر از DKIP هستش. فیلد گروپ سایفرز میاد میگه که مشابه یونیک سایفرز از چه الگوریتم رمزنگاری میخواین استفاده کنین، AES-CCM یا TKIP، که این البته برای پیام های مالتیکست و برودکستی هستش که بین اکسس پوینت و استیشن ها رد و بدل میشه. مهمترین فیلدی که اینجا باید مشخص کنین همون پریشیت کی WPA 2 تون هست. PSK که انتهای WPA داشتیم به معنای پریشیت کی هستش. اینجا بهتره یه پریشیت کی قوی انتخاب کنین، تعداد کاراکترهاش طولانی باشه، ترکیب از حروف و اعداد باشه، حتما علائم داشته باشه و حروف رو هم به صورت کوچیک بزرگ داخلش داشته باشیم. بعد از اینکه ما سکیوریتی پروفایلمون رو تعریف کردیم، میایم روی کارت شبکه وایرلسمون یک سری فیلدها رو تنظیم میکنیم تا این روتر ما به عنوان یک اکسس پوینت عمل کنه توی شبکه‌مون. میایم تو قسمت مود رو میذاریم روی AP بریج. AP مخفف اکسس پوینت هستش. میخوایم بگیم این روتر من میخواد یه اکسس پوینت باشه. توی قسمت بند میتونین انتخاب کنین که از چه بندی میخواین استفاده کنین. کارت شبکه وایرلس ما اینجا فقط باند 2.14 هم ساپورت میکنه، اما گزینه‌هایی داره که شما میتونین بگین فقط من میخوام به دیوایس هایی اجازه بدم وصل بشم که 802.11n رو ساپورت کنن یا 802.11g باشن و یا هر کدوم از اینها. ما اینجا به عنوان مثال اومدیم گفتیم only n، یعنی فقط به دیوایس هایی اجازه میدیم که کانکت بشن که 802.11n رو ساپورت کنن. توی قسمت فریکونسی این اجازه رو به شما میده که کانال انتخاب کنین. همونطور که گفتیم توی باند 2.14 هم توی اکثر نقاط ما 13 تا کانال داریم که میتونیم از بین اونها انتخاب کنیم. توی قسمت SSID میتونید اسم شبکه رو مشخص کنین. ما اینجا نوشتیم نتورک دریم. و توی قسمت سکیوریتی پروفایلی که قبلا ما ادیتش کردیم، سکیوریتی پروفایل دیفالت ما ادیت کردیم که شما میتونید یه سکیوریتی پروفایل جدید هم ایجاد کنین، انتخاب میکنیم. این سکیوریتی پروفایل همون فیلد هستش که ما رفتیم یه پریشیت کی تعریف کردیم و گفتیم برای وصل شدن به شبکه استیشن ها باید این پریشیت کی یا همون پسورد رو داشته باشن. فیلدهای دیگه رو هم اینجا میبینیم. فریکونسی مود ما گذاشتیم رگولاتوری دومین، یعنی گفتیم توی هم فرکانس ها و هم پاور میخوایم تابع قوانین باشیم. تابع قوانین رگولاتوری کدوم کشور؟ که تو کانتری هم گفتیم ایران. یه آزمایش داریم ما اینجا که تو این آزمایش از ما خواسته که روترمون رو بیایم به عنوان یک اکسس پوینت کانفیگ کنیم. بعد از اینکه روترمون رو به عنوان اکسس پوینت کانفیگ کردیم، از ما خواسته که بیایم یه DHCP سرور روی WLAN روترمون کانفیگ کنیم. مسلما برای اینکه بتونیم یه DHCP سرور روی WLAN کانفیگ کنیم، بر روی WLAN قبلش یه آدرس IP ست کنیم. بعد از ما خواسته که موبایل یا لپتاپمون رو به این اکسس پوینت کانکت کنیم. در نهایت از ما خواسته که بریم تو تب رجیستریشن
و وضعیت وصل بودن اون موبایلمون و یا لپتاپمون رو بررسی کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من به روترم وصل میشم، میرم تو قسمت IP Addresses، روی به علاوه کلیک میکنم. یه آدرس IP برای کارت شبکه وایرلس روترم در نظر میگیرم. به عنوان مثال میگم 192.168.1/24. این رو میخوام روی WLAN یکم قرار بگیره. روی اپلای کلیک میکنم. اگه اینجا میبینین این قرمزه اشکالی نداره چون کارت شبکه من هنوز فعال نشده. من میام روی وایرلس اینجا کلیک میکنم، میام تو تب اولی وایرلس اینترفیسز نگاه میکنم، کارت شبکه من اینجا غیر فعال هستش. اما قبل از اینکه کارت شبکه‌مو فعال کنم، من میام تو قسمت سکیوریتی پروفایلز، پروفایل‌ها رو میبینم. این همون قسمتی هست که شما میتونید یه پریشیت کی یا پسورد برای اکسس پوینتتون در نظر بگیرین. من میتونم همین رو ادیت کنم، میتونم یکی جدید اضافه کنم. میام من همین رو ادیت میکنم، روش دابل کلیک میکنم، این پنجره برام باز میشه. اسمش که همون دیفالت هست کاری ندارم. تو قسمت مود من میام اینو میذارم روی داینامیک کیز، این فیلدها برام فعال میشه. تو قسمت های Authentication Types من میام WPA2 PSK رو انتخاب میکنم، یونیک سایفرز رو میذارم AES، گروپ سایفرز رو میذارم AES. گفتیم این دوتا برای اینکریپت کردن پیام های یونیک هست و مالتی کست از بین اکسس پوینت و استیشن ها. تو قسمت WPA2 پریشیت کی که مرتبط با همین فیلد است که اینجا تیکو زدیم، نگاه کنیم من این تیکو بردارم این غیر فعال میشه، این تیکو بزنم این فعال میشه. میام اون پریشیت کی یا پسوردی که مد نظرم هست رو تایپ میکنم. من اگر الان اینجا چیزی رو تایپ کنم به من ستاره نشون میده، دیده نمیشه. اگر بخوام اینها رو ببینم کافیه برم توی منوی ستینگز، اینجا تیک هاید پسوردز رو بردارم. حالا اگه چیزی تایپ کنم قشنگ برای من دیده میشه. به عنوان مثال من تایپ میکنم نتورک دریم شارپ 49، اینو به عنوان پریشیت کیم در نظر میگیرم. روی اپلای کلیک میکنم، بعد از اون هم روی اوکی کلیک میکنم. وقتی من سکیوریتی پروفایلم رو تعریف کردم، حالا میرم سراغ اینترفیسم. میرم روی وای فای اینترفیس، تب وای فای اینترفیسز، روی WLAN هم دابل کلیک میکنم. مودش الان استیشن هست، من مودو میکنم AP بریج، میگم میخوام این اکسس پوینت باشه. برای بند یه سری گزینه دارم، من از بین این گزینه ها 2 گیگاهرتز آنلی ان رو انتخاب میکنم، یعنی استیشن های من حتما باید 802.11n رو ساپورت کنن. عرض کانال من میتونه 20 باشه، میتونه 40 باشه. 3 تا گزینه دارم برای موقعی که میخوام از چنل باندینگ استفاده کنم و عرض کانالم میخوام 40 باشه. یکی گفته 2040 انتهاش داره EC، یکی CE و یکی XX هستش. C به معنای کنترل یا همون کانال مین هست و E به معنای اکستنشن هست. یعنی وقتی من EC رو انتخاب میکنم به معنای این هست که فرکانسی که من میخوام انتخاب کنم فرکانس مین یا همون کنترلم هست و من میخوام اکستنشنم یعنی اون 20 مگاهرتزی که اضافه میشه بهش قبل از اون محدوده فرکانسی باشه. وقتی C رو انتخاب میکنم یعنی فرکانس مینم و من اول این رنج گرفتم و اکستنشنم میخوام در ادامه اون باشه. پس متناسب با اونها قسمت فرکانسی مسلما عوض میشه. به عنوان مثال من اگه EC رو انتخاب کنم برم تو این فید، دیگه کانال 1 رو ندارم. اگه نگاه کنین 2412 رو ندارم، از 2432 برای من شروع میشه. انتهاش رو هم اگه نگاه کنین 2472 هستش. اگر من بیام اینجا CE رو انتخاب کنم شروع برای من 2412 میشه اما انتها شده 2452، چون اون قسمت آخری رو من میخوام برای اون قسمت E یا همون 20 مگاهرتز اکستنشن استفاده کنم. اگر هم بیام گزینه این XX رو انتخاب کنم، خود روتر میره اتومات یک کانالی رو انتخاب میکنه که کمترین تداخل توی اون وجود داشته باشه و اون رو به عنوان محدوده 40 مگاهرتزی من در نظر میگیره. من اینجا میام همون 20 مگاهرتز رو انتخاب میکنم. فرکانس هامو هم که اینجا دارم نگاه کنید از کانال 1 دارم تا کانال 13. من اینو فعلا میذارمش روی آتو. SSID دارم، SSID مو میام میذارم نتورک دریم به عنوان مثال. سکیوریتی پروفایلی که تو مرحله قبلی ست کرده بودم همون سکیوریتی پروفایل دیفالت بود، تنها سکیوریتی پروفایل من هست، اونو انتخاب کردم.
کانتریمو میتونم انتخاب کنم هر کشوری که دلم خواست. توی فیلد فریکونسی مود هم میتونم بگم که میخوام تابع قوانین اون رگولاتوری باشم یا نه، که در مورد این قسمت قبلا مفصل صحبت کردیم. میام حالا رو اپلای کلیک میکنم، رو دکمه انیبل هم اینجا کلیک میکنم که این کارت شبکم اینجا فعال بشه. من حالا تنظیمات کارت شبکم رو انجام دادم. قبلش هم رفتم اینجا یه آی پی ادرس ست کردم. کار دیگه که باید الان انجام بدم تا کلاینت هم بتونم وصل بشم اینه که برم یه DHCP سرور روی WLAN هم کانفیگ کنم. از منوی IP میرم رو گزینه DHCP سرور کلیک میکنم، پنجره DHCP سرور برام باز میشه. میرم تو تب DHCP روی دکمه DHCP ستاپ کلیک میکنم. میگه روی کدوم اینترفیست میخوای DHCP ران کنی؟ میگم WLAN یکم. روی نکست کلیک میکنم. محدود ادرس رو گفته، خودش اتومات رفته از روی آدرس 31 که من ست کرده بودم محدوده رو تشخیص داده. روی نکست کلیک میکنم. گتوی هم میخواد 31 باشه که همین اکسس پوینت یا روتر من هست. محدوده‌ای که میخوام به کلاینت هام بدم مثلا میگم از 312 تا 3254 بده به کلاینت ها. DNS هام همین 888 و 999 خوبن. لیست تایم رو به عنوان مثال میکنم 10 ساعت و 10 دقیقه و DHCP سرور من کانفیگ میشه. اگر اینجا دیدین داره این سطر رو به رنگ قرمز نشون میده نگران نباشین، چون اینترفیس WLAN توی میکروتیک تا موقعی که کلاینتی بهش وصل نشه یا استیشنی بهش وصل نشه اینجا رانینگ نمیشه. اگه نگاه کنین آر نداره اینجا، به محض اینکه اولین استیشن بهش وصل بشه یه آر میاد اینجا رانینگ میشه و اینها هم دیگه قرمز نیستن اون موقع. حالا که من اکسس پوینت رو کانفیگ کردم و اومدم روی اون DHCP سرور هم کانفیگ کردم تا به یوزرهایی که به صورت وایرلس وصل میشن آی پی بدن، کافیه برم روی یه لپتاپ یا موبایل سعی کنم با داشتن اون سکیوریتی پروفایلی که ست کرده بودم به این اکسس پوینت وصل بشم. من میرم از طریق موبایلم سعی میکنم به این اکسس پوینت وصل بشم. بعد از اینکه موبایلم اومدم به این اکسس پوینتی که کانفیگ کردم کانکت کردم، میبینم که این DHCP 2 که کانفیگ کردم روی WLAN یکم دیگه قرمز نیستش. اگر من برم توی تبل دیزس توی DHCP سرورم میبینم به گوشه موبایلم که A50 هستش اومده IP 192.168.3.253 رو داده. اگر برم توی اینترفیس وایرلس هم اینجا نگاه کنم میبینم یه آر اومده کنارش، یعنی اینترفیس WLAN یکم وایرلس هم رانینگ هست. تو تب رجیستریشن هم که برم میبینم اینجا یه سطر برام آورده، این مک ادرس گوشی موبایل من هستش، نوشته آپ تایمش چقدره و پارامترهای دیگه مثل قدرت سیگنالش و موارد دیگه رو هم برام لیست کرده. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.